الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز با موضوعی که در تکمیل صحبت‌های هفته‌ای گذشته بود مهمان خانه‌های شما هستیم. موضوعی که بسیار مهم هست و حائز اهمیت و اون هم بحث ازدواج و عقد نکاح هست و در شرع اسلام شرایط و ضوابطی رو برای یک ازدواج صحیح بیان کرده است که ما در هفته گذشته به اون پرداختیم و شرایط یک ازدواج و یک عقد نکاح صحیح رو بحث کردیم. امروز میخوام در مورد عقد نکاح هایی که در جامعه رواج داره، مردم خیلی از جاها به اون آمیخته هستند و هست در بین اونها در حالی که شرعاً باطل هست و باعث می شود همین روابط باطل و ناشرعی هم از جهت شرعی معصیت و گناه هست، هم باعث می شود که یک قشری از جامعه درست می شود که از یک رابطه نامشروعی به اسم عقد نکاح یا هر اسم دیگری که روی اون گذاشته اند به وجود میاد و همچنین روابط ناپایداری که بین زن و مردی به وجود میاد بر اساس یک ازدواج غلط و یا یک عقد نکاح باطل که خودش آثار بسیار بسیار بدی رو در جامعه به جا خواهد گذاشت. به مهمان گرامی برنامه خوش آمد میگم جناب دکتر حبیب الله ضیایی. عرض سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسول کریم و علی آله و صحبه اجمعین. من علیه السلام در خدمت بینندگان عزیز محترم، امیدوارم که بتونیم موضوع این هفته ان شاء الله جمع کنیم. بله. در بحث ازدواج و عقد نکاح در اسلام هم عقدهای باطلی به وجود اومده و هم تعدادی از یعنی بخش‌هایی از افکار و گروه‌هایی که معاند اسلام هستند به هر شیوهی دنبال این هستند که رخنه‌هایی رو بر عقد ازدواجی که در اسلام صورت میگیره وارد کنن به هدف اینکه بخوان روابط غیر مشروعی رو شرعیت ببخشن و یا اون رو قانونی کنند و یا اون رو عادی کنند در جلوه جامعه. قبل از اینکه وارد عقدهای باطل بشیم میخوام روی بعضی از مسائلی که اسلام به اون پرداخته اما امروز به شیوه دیگری از اون تعبیر میشه، از جمله بحث مهریه. وقتی که بحث مهریه میشه خیلی از اونایی که حالا سکولارها یا اونایی که افکار دیگه‌ای دارن بحث مهریه رو به عنوان دستمزد حساب میکنن یا به عنوان تنفروشی به حساب میاره یا هر انگ دیگری رو به این موضوع در حالی که یکی از زیبایی های این قضیه هست رو بهش میپردازن. تعداد مقداری در این زمینه صحبت فرمایید. نکته جالب اینجاست که ما در فارسی هم واژه مهر رو و مهر رو با هم به معنای محبت و رابطه صمیمی بین دو فرد تعبیر میکنیم و بر این اساس در واقع اون چیزی به عنوان مهر یا مهر مطرح هست بیانگر این هست که فرد برای یک نفر ثانی که میخواد شریک زندگیش بشه حیثیت و ارزش و جایگاه خاصی رو قائل هست. البته این جایگاه و این حیثیت با قیمت مادی نمیشه اون رو تعبیر کرد، ولی به طور عموم ما بشرها رمزی هست. ما انسان ها کلن برای اینکه اظهار دوستی کنیم هدیه میدیم. به هر حال هدیه چیزی مادی هست، ولی نوعی از سمبل های رفتاری در زندگی انسان شمرده میشه که به وسیله این ما تعبیر محبت و دوستی خودمون رو نسبت به فرد دیگه ابراز میکنیم، دعوت میکنیم، میدیم برای خوردن یا آشامیدن یا امثال اینها. خب این هم بالاخره در انتها منتهی میشه به اون چیزی که مرتبط هست به مسائل مادی خوردونوش. ولی در کل همه اینها، همه این رفتارها در زندگی انسان معبر یک موضوع هست و اون رابطه صمیمی و محبتی که بین دو فرد وجود داره. دین اسلام در واقع هم بحث مهر یا مهر یا بحث رابطه صمیمی رو با وسیله تعیین مهر تعیین کن هست و از جهتی دیگه بحث مهمی وجود داره که باید ما واقع بین باشیم. واقع بینی اینجاست که به هر حال زندگی انسان هست، هر انسانی در معرض اختلاف هست، هر جفتی، هر دو فردی میتونن در طول زندگی خودشون دچار اختلاف بشن.
اگر خدای نکرده از هم پاشی زندگی دو فرد، اون فردی که آسیب بیشتر بهش وارد میشه زن هست. زن در شرایط دشواری خصوصا در بحث تکافل اجتماعی قرار میگیره که اگر تأمین درست مادی نشه، همونطوری که امروز ما مشاهده میکنیم اکثر زنها ناچار وارد بازار عمل میشن و در بازار عمل یعنی بازار کار بازار کار میشن. در بازار کار هم که گزارشات عینی حتی کشورهای صنعتی هم اینو میگه که بیش از 80% افرادی که داخل بازار کار میشن به این سبک و به این صورت در معرض تعرض جنسی قرار میگیرن. استغلال جنسی. و از یاد نبریم که اگر ما بحث تنفروشی رو هم بخوایم پیش بکشیم، تمام مواردی که وجود داره مساوی است با بحث نیاز به حاجت. در نتیجه دین از ابتدا سد ذرایع کرده، یعنی اون چی که امکان حدوثش وجود داره رو پیش بینی کرده و براش نه حتی در قرآن کریم اون رو هم به اسمهایی نام برده که دلیل بر صداقت، دلیل بر مهر و محبت به عنوان شیرینی صدقاتهن نحله بله. و این دلیل بر صدق و دلیل بر اینه که من جدی هستم در این که وقتی که مرد هزینه میکنه از لحاظ مالی، یعنی در این رابطه جنسی، در این رابطه خانوادگی هستم و در این رابطه من صداقت دارم و جدی هستم و بیان جدیت خودش رو در این موضوع میرسونه. به نظر شما چرا این هجومی که بر خیلی از مسائلی که مرتبط به یک ازدواج شرعی و صحیح هست از طرف حالا افکارهای مختلف، طیف‌های مختلف، حالا به اسم برای خودشون اسم روشنفکر، اسم لیبرال، اسم سکولار، اسم هر اسم دیگری هجوم میکنن به یک موضوعی که بسیار بسیار ستودنیه، در حالی که اسلام بهترین و بارزترین و قشنگترین جلوه ها رو در بحث ازدواج بیان کرده، ولی به این موضوع هجوم میشه. هدف از این هجوم به این موضوع که اگر اونا واقعا راست میگفتن باید طرفدار این میبودن. اساساً بحث دور نگه داشتن انسان ها از دین مقدمه ای هست برای سودجویی و استقلال. قرآن کریم برامون تعبیرهای بسیار جامع و معنی میاره. وقتی که اهل کتاب میگه تعالوا الی کلمة سواء بیننا و بینکم لا نعبد الا الله ولا نشرک به شیئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. این جمله بسیار پرمعنایی هست، یعنی همدیگه رو به بردگی و بندگی نگیریم. در جوامع مادی همه در پی استقلال هستن، فرصت طلبی هستن. فرصت طلبی در صورتی امکان پذیر هست که شرایط مهیا باشه برای اینکه فرد در دام بیفته. یک زن در دام فرصت دیگران میفته با تزیین، زین لهم سوء عملهم، شیطان هم این کار انجام میده. در ظاهر میاد با عنوان حقوق زن، عنوانش حقوق زن هست، عنوانش حقوق انسان هست، حقوق بشر هست، ولی وقتی میایم بستر رو نگاه میکنیم در داخلش نهایتش ضایع شدن زن هست، نهایتش بی‌حرمتی زن هست، نهایتش زیر پا گذاشتن کرامت انسانی هست، نهایتش بهره‌کشی از زن هست، نهایتش از زن استفاده ابزاری در زمینه‌های مختلف کردن هست. الان در تمام تبلیغات، هر تبلیغاتی میشه عکس زن. چرا زن ابزار باشه برای تبلیغات ما؟ یعنی این آیا کرامت زن رو در بر داره یا ابزار شدن زن رو در بر داره؟ چرا این پوشش رو قرار میدن؟ فقط به خاطر اینکه از یک موضوعی که انسان به طور غریزی بهش میل داره، این غریزه انسانی رو میخوان استقلال جنسی هست. استقلال دقیقاً میخوان این رو بدون افسار گسیخته، بدون هیچ حد و مرزی رهاش کنن، بعد از این سوء استفاده کنن. ما انواعی ازدواج صحیح رو ما قبلا گفتیم. انواعی از ازدواج وجود داره یا اسمش ازدواجه که از لحاظ شرعی باطله و یا حتی میتونیم به عبارت دیگه بگیم در نزد اکثریت یا جمهور علما و فقها این ازدواج باطل هست، ولی وجود دارد. از اون جمله ازدواجی است به اسم ازدواج موقت یا متعه. قبل از اسلام رابطه زن و مرد، اون چه که به عنوان تشکیل یا رابطه زناشویی بین زن و مرد بتونیم بگیم تعبیر مختصرش، رابطه در زمان جاهلیت، در جاهلیت
به گونه‌های مختلف بود. ارضاء جنس بخشی از این بخش عمده بود و بقیه خب به هر حال بهره‌گیری از زن و در انتها به عنوان یک زوج انتخاب کردن بود. شریعت میاد، دین که میاد، به حقوق زن رو از همه ابعاد مادی و معنوی در چارچوب ضوابطی تعیین میکنه و این رابطه زناشویی رو قانونمند میکنه، هم در ایجاد رابطه و هم در قطع رابطه. اگر رابطه رو ایجاد کنید باز هم قانونمند باشه، اگر این رابطه رو قطع کنید باز هم قانونمند باشه، هر کسی حق حقوق خودش رو در میان با کرامت و عزت و حیثیت داشته باشه. یکی از مواردی که قبل از اسلام در واقع وجود داشت همین بود، یعنی اینکه فردی به طور موقت نیاز پیدا میکرد به زن که عموماً بحث جنسی مطرح است، با رضایت فرد مقابل انتخاب میکرد و بالاخره بهش مبلغی رو به عنوان دستمزد یا هر تعبیری بهش بگیم بهش میداد. این قبل از اسلام وجود داشت به طوری که در شرایط دشوار، سفرها، در موقعیت‌های شرایط برای مدت مشخصی و در مقابل مبلغ مالی، در مقابل مبلغ مالی زن رو به عنوان زوج موقت انتخاب میکرد و بیشتر 99% هدف هم بحث ارضاء جنسی یا نیاز برآورده کردن نیاز جنسی بود. بله. اسلام بعد از این که شرایط رو مهیا میکنه برای ازدواج و بعد از این که ضوابط رو تعیین میکنه برای ایجاد یک خانواده هدفمند، این نوع ازدواجی که یا این نوع رابطه موقتی که وجود داشت به عنوان یکی از احکام منسوخ در شریعت اسلام اعلان میشه. بله. پیامبر صلی الله علیه و آله چون در روایت صحیح اومده در اعلان میکنن در خیبر که این نوع ازدواج به صورت نگیره یا اینکه جایز نیست، باطل هست و حرام است و درگیریش با شریعت هم از جنبه‌های متعدد هست. اولا که شریعت چیزی رو به عنوان موقت ما نداریم، ازدواج دائم هست، چون مودت و رحمت به تشکیل خانواده اهدافی که در ازدواج هست در این متعه وجود نداره. چون فقط بهره‌جویی هست. بله. فقط بهره‌جویی هست. بله. اینجا بهره‌جویی نیست، بلکه تشکیل خانواده‌ای هست. نساءکم حرث لکم، یک مزرعه‌ای هست که در اون مزرعه شما میخواهید برداشتی داشته باشید، فرزندی داشته باشید، نیکی داشته باشید، حاصل داشته باشید، حاصل آینده خودتون رو داشته باشید. این کلا زندگی هر دوی زن و مرد مرتبط است با این قانونی که با هم تشکیل میدن، مشترکاً تشکیل میدن. بر این اساس اولین درگیری که با اصل شریعت داره اینه که اون آرامش و سکون و اون قانونی که برای خانواده باید ایجاد بشه، در کنارش تناسل و فرزند ایجاد بشه و نتیجه بهره زندگی انسان دستش بیاد، این کلا در اینجا معدوم هست. دومین نکته که وجود داره اینه که کرامت انسانی زیر سوال میاد، یعنی زن میشه یک آلت یا وسیله‌ای برای ارضاء جنس فقط در مقابل مبلغ معینی. ولی توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف میکنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به بحث بعضی از هجوم‌هایی که به بنیاد خانواده میشه از طرف کسایی که خودشون صاحب فکر مترقی میدونن و از اساس هم به مسائلی اشاره میکنند و حمله میکنند که از جمله مسائل بارز و زیبا و ستودنی است، ولی چرا میخوان این رو تقبیح کنند و بد بدونند؟ و سپس پرداختیم بحث ازدواج موقت به عنوان یک ازدواج باطل، ازدواجی که حرام هست. پیامبر علیه السلام فرمودید که در دو بار این رو تحریم کرده، یکی در فتح مکه، یکی در خیبر. تأکید بر تحریم اولی بود که فرمود که خداوند تحریم کرده، حرام کرده است بر شما نکاح متعه و گوشت الاغ.
یعنی خوردن گوشت الاغ قبلا ظاهرا جایز بوده، حکمی دربارش نیومده که اون رو تحریم کنه، ولی با این فرمایش رسول الله علیه السلام تحریم شده الی الابد و در فتح مکه این رو باز تأکید کرده و منع کرده، در حالی که این ازدواج قبلا وجود داشته بین مردم برای، یعنی قبل از اسلام، مردم برای اینکه نیازهای جنسیشون رو رفع کنن با یک زن به اتفاق می‌رسیدن، اتفاق می‌کردن زن و مردی که برای مدت معینی در مقابل مبلغ مالی معینی ازش برای جنسی بگیره، ارتفاع رابطه جنسی داشته باشن و این میشده ازدواج، هیچ ارثی بینشون برده نمیشده، نسبی برای بچه‌ای که میومده ثابت نمیشده، نفقه‌ای برای این زن وجود نداشته و طلاقی هم در کار نیست. یعنی فقط مدت داره، مدت تموم شد، اتوماتیک تموم شده و این رابطه دیگه به پایان رسیده، مگه اینکه اینا بخوان دوباره از اول یه مدت دیگه تعیین کنن. این بود که تفاوت بنیادی و ریشه‌ای با ازدواج حقیقی و اون چیزی که خداوند در قرآن کریم به اسم ازدواج و به اسم نکاح و به اسم همسر برای زن و مرد نام میبرد بسیار متفاوت است. نه اهداف اون رو دارد و نه سازوکار اونها را هم دارد. یه نکته‌ای که باز هم در تجربه فعلی بعضی از جوامعی که به این نوع ازدواج معتقد هستند اگر ما داشته باشیم نگاهی، نکته خیلی بسیار دردناکی رو مشاهده میکنیم. در مراکز بهزیستی در هر شهری شاید هزاران فرزند باشند، کودک باشند که اینها ثمره این نوع ازدواج هستند. نه تنها از پدر و مادر محرومن، بی‌هویت هستند، بلکه اینها در مراکز بهزیستی بدون هیچ گونه شرایط خانوادگی درستی تربیت میشن و آیندهشون کلاً نتایج اون دقیقاً مثل نتایج رابطه غیر مشروع دیگه هست، هیچ تفاوتی نداره، همون نتایج رو به وجود میاره. این زن بعد مدتی دوباره بی سرپرست میشه، دوباره میره دنبال کسی دیگری برای اینکه مسائل مادیش رو تأمین کنه و هیچ حقوقی برای محافظت نمیشه ازش. فرزندان بدون سرپرست هستن، فرزندان رو کسی به عهده نمیگیره، پدر که برای لذت جنسی این رو خواسته، مادر هم که شرایطش رو نداره، در نتیجه سرازیر میشن به جامعه و یا به مراکز بهزیستی. در زمان جاهلیت نوعی از این نکاح جمعی صورت میگرفت یا رابطه جنسی که افرادی به عنوان قیاف یا قیافه شناس فرد رو شناسایی میکردن، فرزند رو، که این از کدوم یکی از این افرادی که با این رابطه داشته میتونه نشأت گرفته باشه یا به پدرش کی میتونه باشه. خب این در اون موقعیت باز هم در اون موقعیت شرایط هم فرق داشت. شرایط فرق میکرد. اون زمان مردم فرزند رو میخواستن، سرش دعوا میشد، به خاطر همین یک کسی رو میآوردن تشخیص بده که مال کیه، همه این رو میخواستن. یعنی در اون زمان هم جمعیت کم بود، هم داشتن فرزندی افتخار بود، یعنی خیلی مواقع بود بر سر این که این فرزند مال کیه دعواشون میشد و هیچ وقت نبوده که فرزندی بمونه همه بگن ما نمیخوایم، مگه اینکه این فرزند یا ناقص بوده باشه یا معیوب بوده باشه، یه علتی داشته باشه، وگرنه همه میخواستن، چه دختر چه پسر. سرش هم دعواشون میشده خیلی مواقع و به خاطر همین یک کارشناس رو میآوردن که تشخیص بده مال کی تا اون ببره. دقیقاً. ولی الان متاسفانه هیچ سازوکاری برای این کار وجود نداره و چون سازوکاری وجود نداره، قانونی اصلا نمیخوان، قبل از اینکه سازوکار باشه نمیخوان. بعد اینا دیگه خود به خود میشن فرزندان بی پدر و مادری که در مراکز بهزیستی باید بزرگ بشن، در انتها نه هویتشون نه شخصیتشون. با اون حدیث هم معروف الولد للفراش، الولد للفراش سر همین موضوع بود، دعواشون شد، سر بچه دعواشون شد که مال کیه. پیامبر فرمود الولد للفراش، حتی در حالی که مسئله زنا بود، مسئله یکی بود که یک رابطه جنسی غیر مشروع هم اتفاق افتاده بود، روی همین قضیه دعواشون بود سر بچه، یعنی کسی نبود که بچه رو بگه من نمیخوام. به خاطر همین این صورت. بله، میریم سراغ حالا بحث نکاح متعه که یکی از نکاح‌های باطلی است که در جامعه وجود داره. از لحاظ شرعی هیچ دلیلی بر شرعیت اون وجود نداره، نه در قرآن نه در حدیث چیزی این رو تایید نمیکنه، بلکه بر باطل بودن این دلیل وجود داره و تمام آیاتی هم که در بحث ازدواج هست همه در بحث ازدواج دائمی و همیشگی است که اصلا تصور این که ازدواج موقتی وجود داشته باشه نمیتونی از
آیات قرآن کریم برداشت کنی. اگر این حادثه تاریخی و اون پیشینه تاریخی نبود، کسی به این پی نمی برد که چنین چیزی هم قبلا وجود داشته. چیزی هست به اسم ازدواج محلل، تحلیل. متاسفانه این وجود داره در جامعه و در مذاهب اهل سنت هم وجود داره. از مذاهب فقهی عرض میکنم که اون رو جایز میدونن بعضیا، و اصل و اساس اون هم بر اساس یک حیل شرعی هست. یعنی دور زدن احکام شرعی، بوجود آوردن یک شکل ظاهری برای رسیدن به یک موضوعی که باید شرعی انجام میشد باطل انجام میشه. در این باره بفرمایید. اصلا چی هستیم؟ متاسفانه یک سری مقدماتی که باز هم از نظر شرعی درست توجیه شده نیست موجب میشه که این نوع تأویل شرعی یا این نوع راه غیر شرعی برای حل کردن مشکل اولی انجام بشه. ما در شریعت بحثی داریم در آیات سوره بقره، اینو ما میگه که الطلاق مرتان، بله، فامساک بمعروف او تسریح باحسان. بله. طلاق 2 بار در اختیار مرد، در 2 مرحله. در 2 مرحله. قبلا مرد طلاق میداد 10 بار، دوباره رجوع میکرد. به هر حال این زن کلا ابزاری بود در اختیار مرد و این هم نمیتونست خودش رو رها بکنه. میگه نه، شما فرصت دارید 2 بار طلاق بدید، بعد از 2 بار دیگه نمیتونی برگردی. این بازی کردن با سرنوشت یک زن نمیتونه وسیله‌ای باشه در اختیار مرد. امساک و معروف و تسریح هم باحسان، در مدت مقرری که به عنوان عدت شناخته میشه میتونید به درستی به معروف برگردی یا اینکه راه کنی تسریح باحسان. این 2 بار، فرصت 2 بار اگر به 3 بار کشیده شد فان طلقها، فلا تحل له، اگر طلاق سومی صورت گرفت دیگه براش جایز نیست حتی تنکح زوجا غیره، یعنی اون زن دیگه برای این مرد حلال نیست تا اینکه این زن بره با یه مرد دیگه ازدواج بکنه، نکاح مجددی صورت بگیره. و این طلقها، اگر دوباره اون مرد دوم طلاق داد و شرایطش منقضی شد از عدت و از همه اینها، بعد میتونه برگرده دوباره ازدواج کنه، دوباره با اون مرد اولی ازدواج کنه. این یک نوع تأدیب برای مرد هست که با عجله نسنجیده از ابزار طلاق در ارتباط روابط با زن استفاده نکنه، بلکه طلاق باشه یک تصمیم شرعی، نه یک عصا یا یک چوبی روی سر زن. متاسفانه ما امروز در قبال خشم خودمون برای ابراز خشم از طلاق استفاده میکنیم. متاسفانه در برخی از مذاهب فقهی بر این قائل هستند که اون در فقه متأخر، نه فقه سنت، در فقه سنت در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک مجلس کسی که 100 طلاق هم میداد، 10 طلاق هم میداد، 2 طلاق میداد، 1 طلاق محسوب میشد. چون قرآن میگه مرتان، نمیگه لفظتان. چند بار و یک بار یک بسته هست، یک بسته هست که طلاق میدی با شروط معین مطابق با سنت، عدت منقضی میشه، این 1 بار شد. یا رو در دوران عدت رجوع میکنی، باز هم 1 بار تمام شد. یا رجوع میکنی یا که راهش میکنی، فرق نمیکنه. به هر حال یک اتفاقی افتاد، یک چیزی به نام طلاق صورت گرفت، چه با رجوع، چه با امساک و چه با تسریح. بار دوم باز هم شرایط خاصی داره. نکاح اگر رجوع نکرده باشی، منقضی شده باشه، نکاح مجدد کردی، باز همین شرایط برات فرصت هست. 2 بار که تموم شد، بار سوم دیگه نمیتونیم رجوع کنی، حق رجوع نداری، بهش میگن طلاق باین. یعنی باینم باین بینونه کبرا بهش میگن، یعنی قاطع دیگه کلا بین فاصله میفته و دیگه نمیشه رجوع کنه، حق رجوع کردن از مرد سلب میشه. متاسفانه در فقه متأخرین فقها بر حسب یک حکم قضایی، نه حکم شرعی، حکم قضایی در تشدید حکومتی بله، در تشدید بر مرد که عجله نکنه، حضرت عمر رضی الله عنه گفتن اگر کسی دوباره این کار رو کرد، عجله کرد، در یک مجلس حقشو در 1 بار در اعلان کرد، 3 بار طلاق داد، من اجراش میکنم. اگه اجرا هم نشده، یعنی ما نسی نداریم اجرا شده باشه. متاسفانه فقه متأخرین
بر این شده که 3 طلاق رو میشه در یک به مجلس یک لفظ با یا یک در یک لفظ مجلس داد. بله 3 طلاق هستی، 1 طلاق، 2 طلاق، 3 طلاق در یک مجلس گفت. وقتی این فتوا عملی میشه، خب متاسفانه جامعه و مردم هم که فرهنگ همزیستی رو، صبر و شکیبایی و تحمل درشون پایین هست، با اندک اختلافی 1 طلاق رو به 10 طلاق و به 100 طلاق میرسونه. بعد از این دوباره بخواد برگرده رجوع کنه، چاره‌ای و نمیبینه. متاسفانه خیلی یعنی موارد هم پیش میاد که حالا جناب عالی میگی با کمتر اختلاف این رو بعضی وقتا اصلا میبینی ربط به اختلاف هم نداره. خیلی مواقع است که مرد خارج از خونه با یه مرد دیگه‌ای دعواش میشه یا با کسی دیگه‌ای دعواش میشه، همونجا قسم به طلاق میخوره. اینم باز بحث و مستقلی است. طلاق و 3 طلاق میگه، نمیدونم 10 طلاق میگه، هر چه تعداد میگه خودشون میگن قسم اصلی اون طلاق جاری آره میکنن. در حالی که هیچ ربطی نداره. یا خیلی مواقع است که در بعضی از جوامع هست، حالا گذشته از حرام بودن تلاعب و بازی گرفتن بعضی از احکام شرعی مثل طلاق، این به جای خود میبینی مرد از روی استهزا کردن، از روی شوخی کردن با دیگران طلاق میگه، قسم به طلاق میخوره روی هر کمترین مسئله. و لذا حالا معروف بوده یکی از کسایی هست که در یک جایی میگن همیشه طلاق‌هایی رو قسم به طلاق‌هایی میخورده که نمیافتاده. خلاصه به یکی با یکی دعواش میشه، میگه قسم میخوره، میگه تو قبل از من میمیری. قسم تو قبل من میمیری. خب میرن میگه طلاق تموم شد، طلاقت واقع شده. میگه خب هنوز که نمردی، قبل من اگه مردی اون وقت طلاق من واقع شده، حالا که نمردی. اگه قبل من مردی که واقع نمیشه، راست گفتم. اگه بعد من مردم بعد تو مردی، خب من مردم دیگه چیش کاری، هر کاری. یعنی طلاق گرفتن و بازی گرفتن بعضی از احکام شرعی به این شیوه که تفنن به خرج دادن در این مسائل. الان وقتی که کسی 3 طلاق رو گفت و گفتن طلاق واقع شده، یعنی حتی اگه طلاق هم واقع شد، حقیقی هم واقع شد، گذشته از این که حالا یک بخشش این بود که مردم روی رعایت نکردن، روی حالا عصبانیت، ناراحتی یا هر چی دعواشون شد و 3 طلاق واقع شد، یا این که نه به این نتیجه رسیدن که اصلا جدا بشن. 3 طلاق رو گفتن، 3 بار طلاق داد، 3 بار طلاق داد و جدا شدن از هم. بعد یه ما خواستن دوباره به هم برگردن، میرن پیش محلل و یا در بعضی جاها بهش میگن حلله، بعضی میگن تحلیل، بعضی میگن اسمهای مختلف دیگری رو داره که در بعضی از مناطق حالا اسم تیس المستعار رو به کار بردن. در مناطق کرد زبان بهش میگن جاش، که مهر و جاش میگن، که اونم باز تعبیر زشتی است، به خاطر اینکه مردم بدونن که این موضوع بدیه. توقفی میکنیم، برمیگردیم در مورد اینکه شاید توضیح دادن خود این موضوع چی هست و حکم شرعیش چیه. با ما بمونید، برمیگردیم به استودیو. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث ازدواج یا تحلیل بودیم. حلله یا تحلیل هرچی گفته میشه در مناطق مختلف به اسمای مختلفی هست. اولا شکل این چگونه هست؟ حکم شرعیش شکلش اینطوری است که میان به طور سوری با یک فردی قرار میکنن که این خانم رو به عقد ایشون در بیارن، بدون اینکه اون فرد بهش دستی دراز بکنه و بعد از یک روز نه باش میخوابه. شاید هم این نه باش باید بخوابه. یکی از شرایطش اینه. شرطش اینه، ولی خب عموما اتفاق هم میکنن که تو این کارو نکن. گاهی اتفاق ضمنی، نه در ضمن عقد، اتفاق ضمنی وجود داره، یا برخی افرادی رو انتخاب میکنن که شاید امکان این عمل براشون وجود نداره. به هر حال در کل حالا ببینید معاشرت وجود داشته باشه یا نباشه، ولی اینا زیر یه سقف میرن برای یک شب، بعد فردا حالا فردا دیگه یا فقط همون خلوت و چیز صورت میگیره یا نه معاشرت هم، که در بعضی از مذاهبی که این رو جایز میدونن میگن باید حتما معاشرت باشه. فرداش ایشون رو از اول باش اتفاق میکنن که فرداش باید طلاق بده. از ابتدا این نکاح نادرستی هست. بله. چون هیچ نکاحی در ضمن خودش طلاق نداره. ما اصلا گفتیم عقد موقت هم اصلا نداریم. بله. در نتیجه این در ذات خودش عقد باطلی هست. اما پیامبر صلی الله علیه و آله پیش بینی موضوع رو میکردن، به خاطر این گفتن لعن الله المحلل المحلل له. بله. الله متعال لعنت کرد، یعنی این تلاعب یا این بازی با
این سامانه شرعی رو که بخواد انسان با حیله شرعی حکمی رو دور بزنه، اصلا پیامبر صلی الله علیه و آله این رو به عنوان ملعون یا محروم شده از رحمت الهی تعبیر کردن. در نتیجه اساسا این نه تنها ازدواجشون ناجایز هست، یک نوع حرام بسیار بزرگی رو دچار شدن، بلکه اون غرض شرعی که به عنوان نکاح دوم، یعنی به عنوان حلال کردن، اونم اتفاق نیفتاده. به خاطر اینکه باز هم پیامبر صلی الله علیه و تاکید بر این دارن مرتکب یه زنایی میشه اینجا. درست. حالا شاید تعبیر زنا رو به کار نبریم چون بله یک تعویل هست. آره یک تعویل هست، ولی به هر حال مرتکب حکم قضایی نداره ولی حکم شرعی داره. بله. مرتکب حرامی میشه، رابطه محرم و حلال هم نمیشه برای همسر اولش، زیرا که یک ازدواج صحیح صورت نگرفته. خداوند در قرآن کریم فرموده اگه ازدواج کنه با یه مرد دیگه، ازدواج شرعی و صحیح و درست، نه یک ازدواج سوری و شکلی که فقط هدف تحلیل کردن باشه که پیامبر علیه السلام لعنت کرده بر این اتفاق میفته و دوباره برمیگرده با حالت. اگه طلاق داده اولی و طلاق واقع شده، برگشتنش به اون دوباره در غیر ازدواج دیگه، چون ازدواجی امکان نداره صورت بگیره، زیرا که ازدواج صحیحی نبوده این اولی، این دومی. لذا این از اساس باطله و چندین محظور و محرم به وجود میاره. و از همین مهمتر بحث استهزاء با شریعت هست که در ضمن همین آیات هست. حیل شرعی. لا تتخذوا آیات الله هزوا. بله. آیات الهی رو به بازی نگیرید. یعنی حیله شرعی یکی از سخت‌ترین مواردی هست که قرآن کریم در ارتباط با امت‌های پیشین هم به عنوان عامل و سبب و زمینه ساز عذاب الهی تعریف کرده. اگر ما بیایم نگاه کنیم به این موضوعی که وجود داره، اگر رأیی که متأخرین فقها گفتن که طلاق به یک لفظ طلاقه، گفتن حتی قسم به طلاقم طلاقه، گفتن در حالت عصبانیت هم طلاق بدی باز طلاقه، در حالت فشار روانی هم طلاق بدی باز هم طلاقه، اگه مست باشه طرف زنش طلاق بده باز هم طلاقه، همه اینها رو طلاق حساب کردن. آیا آثار از لحاظ شرعی این اگر این رو طلاق حساب نکنیم اهون‌تر است یا اینکه پناه ببرن به محلل و تحلیل؟ کدومش از لحاظ شرعی، از لحاظ مترتب شدن گناه و معصیت و از لحاظ ضوابط شرعی کدومش اول‌تره؟ این که بگیم سه طلاق به یک لفظ واقع نشده، قسم به طلاق نیست، کسی که عصبانی باشه طلاق بده طلاق نیست، بگیم که در حالت مستی و خلاصه یا خماری طلاق بده طلاق نیست، این اهون‌تر و بهتر از لحاظ ادله شرعی، یا اینکه بگیم نه اینا طلاقه، بعد برو پیش اون کسی که داره محلل میکنه تحلیل میکنه دوباره برگرد ازدواج کن؟ به نظرم جرم دومی بسیار شدیدتره و اگر اولی رو ما بر اساس اصول شرعی که صریح و صحیح هست ملتزم بمونیم در اولویت هست، در دومی که تحلیل هست ما دچار یک حرام بسیار سنگینی شدیم، دچار یک دو تا حرام مرکب شدیم. مرکبی که درش چندین جنبه حرمت وجود داره. بحث تلاعب با شریعت هست، بحث همون عدم مشروعیت رابطه زن و شوهر هست، چون اینا با هم زن و شوهر شرعی نیستن. و نکته آخر اینه که باز هم زمینه ازدواج مجدد با شوهر اولی رو هم فراهم نمی‌کنه. یعنی سه تا جرم یا گناه مرکب کبیره رو مرتکب شدیم. اما در ارتباط با این که ما این موارد مختلفی که از طلاق درش اختلاف هست و اصلا دلیل قاطعی هم در حدوث طلاق وجود نداره، ما اونها رو برگردیم به رای راجع و نصوص شریعت به طور طبیعی در اولویت هست. بله. در مورد بعضی فرض اگر من نکته رو بگم، فرض کنید اگر ما در بحث اول پایبند بمونیم بر همون احتیاط بگیم طلاق هست، ولی در دوم بیش عنوان نباید ما مرتکب این گناه بشیم. بله. اسلام در بحث مسائلی که مرتبط به حقوق انسان ها یا مرتبط به عاطفه انسان ها یا مرتبط به حقوق معنوی انسان ها هست خیلی اهتمام ورزیده. لذا یکی از چیزهایی که وجود داره ممنوع بودن خواستگاری بر خواستگاری دیگری هست. لا یخطب احدکم علی خطبه اخیه،
که پیامبر اکرم علیه السلام این رو منع کرد. در این باره هم اشاراتی بفرمایید که خیلی مهمه. خیلی ها هستند که متاسفانه یعنی در این جریان عاطفه های انسانی خیلی مسائل حتی مالی هم بعضی متضرر میشن. اخلاق دینی برامون یک سری ضوابط رو میذاره که شاید از نظر حکم شرعی موضوعی نباشه، ولی از نظر اخلاق انسان مرتکب نقض اخلاقی میشه و اون این هست که در بحث بیع هم این وجود داره، در بحث خطبه یا خواستگاری هم وجود داره. دو نفر وقتی با هم یک سخنی رو آغاز کردن، داخل شدن و دخالت کردن یا بر سخن دوم سخن دیگری وارد کردن یا عرضه تقاضای دومی رو وارد کردن، این تناقض داره با اخلاق شرعی که انسان باید حرمت دیگران رو نگه داره و از طرف دیگه موجب میشه که افراد در یک نوع رقابت مادی بدون ضابطه اخلاقی واقع بشن. فردی اگر با فردی دیگه ارتباط گرفته و مقدمات یک ازدواج رو با هم چیدن، خب یک سری معیارهای رعایت کرده، در نظر گرفته. فرد دوم که وارد میشه خب میتونه هم با سیان نمایی طرف مقابل، هم با زیاد سفید کردن خودش یا غلو در شخصیت خودش یک نوع نه حتی اگه واقعی هم باشه، حتی احتیال هم نباشه، اگه واقعی هم باشه. حالا ببینید شخصی میره خواستگاری کسی، با اونم رضایت میده، راضی میشن، به هم دیگه کنار میان. وقتی یک گزینه بهتری میاد جلو، هنوز اون یکی قائمه، هنوز اون یکی اومده و یک کسی دیگه میاد، مثل این که معامله‌ای صورت بگیره، لا یبیع احدکم علی بیع اخیه. دقیقاً در معامله هم همینه. طرف میره معامله میکنه، یکی دیگه میاد قیمت بیشتری میده و خب طرف فروشنده هم به دنبال ربح بیشتره. لذا میبینید این وسوسه کردن دیگران رو در وسوسه انداختن و کالای دیگری رو بی ارزش کردن فرقی نمیکنه. در ازدواج هم همینه. وقتی طرف دیگر رو پایین میاری چون یه گزینه بهتری هستی، شما شرع این حرام کرده. اگه گزینه بهتری هستی صبر کن تا زمانی که اگه جواب منفی گرفت بیا جلو. حتی به اشاره هم جایز نیست این موضوع. اینا جز ضوابط اخلاقی هست که انسان در روابط اجتماعی باید رعایت بکنه. اگرچه خود نظر شرعی شاید حکمی قضایی براش وجود قضایی وجود نداره، ولی حکم شرعی حکم شرعیش حرامه، گناه هست و معصیت این کار کردن. و عموما در مواردی که درش معصیت و گناه وجود داره یه نکته رو باید خیلی ما بهش توجه بکنیم و اون این هست که خیر و برکت ازش سلب میشه. یعنی شاید ما در ظاهر خب حکم شرعی رو درش چیزی نبینیم که کسی منع بکنه بگه این قضیه حرام است یا ناجایز، در حکم شرعی هست یا در این که در حرام بودنش که حرامه در قضایی، بله قضایی. ولی هر چیزی که از نظر قضایی حکم نداشته باشه معنای حلال بودنش نیست، معنای این که درست هست نیست. بسیار یکی از چیزهایی که این روزا خیلی زیاد منتشر شده بهش میگن ازدواج پنهانی، ازدواج سر، یا بهش بعضیا میگن ازدواج عرفی. آیا این ازدواج از نظر شرعی قابل قبوله؟ یعنی اینکه پنهانی دو زن و دختر و پسر میرن پنهانی یه جای ازدواج میکنن، دو نفر شاهد میارن از بازار، دو نفر رو پیدا میکنن و ازدواج میکنن. آیا این شرعی است؟ از نظر شرعی اولین مسئله که وجود داره بحث ولی هست. بله. که عدم رضایت ولی نقض عقد ازدواج در شریعت به شمار میاد. در رأی جمهور فقها بله. نکاح الا به ولی و شاهد عدل. بله. و به همین صورت از نظر مصلحت فردی هم عموما این چنین روابط بر مبنای عواطف گذرایی هست که و خطرهای زیادی رو در بر داره. با مدت زمان بسیار کوتاه از هم میپاشه. هر انسانی در هر جامعه‌ای حتی با عمر کم هم باشه تجربه منفی و بسیار سیاه این نوع ازدواج ها رو با چشم خودش مشاهده کرد. چون حمایت ها کمه در ازدواج هایی که پنهانن. در ازدواج هایی که علنی هست و همه ارکان و شرایطش وجود داره
حمایت قانونی وجود داره، حمایت عرف اجتماعی وجود داره و طرف مقابل، حالا فرض کنید مرد باشه، طرف مقابل یا زن فرق نمیکنه، طرف مقابل در یک مجموعه از محظورات قرار میگیره که نمیتونه زیر تعهداتش بزنه و اونها رو رعایت نکنه. ولی وقتی اینها نباشه، عرف جامعه وجود نداره، میتونه انکار کنه بگه زن من نیست یا بتونه بگه شوهر من نیست و میتونه انکار کنه خیلی از حقوقها رو، خیلی از واجبات رو، همه مسائلی که بر عهدهش بوده همه رو رها کنه، یا حتی میتونه طرف مقابلش رو تحت فشار قرار بده که از بعضی از حقوقش تنازل بده. اینها همه اگه شرع اومده این ضوابط گذاشته و این سخت گیری کرده برای حفظ حقوق زن هست. بله. در مورد نکاح شغار هم بگیم و برنامه‌مون رو به پایان برسونیم. نکاح شغار هم نکاحی هست که دو فرد زن به زن میکنن، زن میدن و زن میگیرن بدون تعیین مهر، یعنی تبادل صورت میگیره که در اینجا هر دوی اینها در معرض ضایع شدن حق خصوصا مهر و موارد مختلفی از طلاقی که باز انتقامی میتونه باشه قرار میگیرن که شریعت اینو حرام قرار میده و اصلا هیچ اعتبار واقعی و حقیقی برای این دختر قائل نشدن که اینکه حق داره کسی رو انتخاب کنه و حق داره در ازدواجی که قرار میگیره نه به خاطر اینکه این دختر بشه حمایت برادرش یا حمایت برای پدرش، یعنی در مقابل زنی که برای پدرش میگیرن یا برای برادرش میگیرن بیان این دختر رو میدن و یه دختر در مقابلش میگیرن که این شرعاً اهانت به انسانیت دختر هست و چنین روابط هایی همیشه در خور خیلی از مشکلات هست که اگه بین اینا اختلاف میفته بین اون یکی هم باید اختلاف باشه، اگه این یکی طلاق میگیره اون یکی هم دوچاره انتقام از دومی طلاق این دوچاره همین مشکل خواهد شد، حتی اگه از طرف شوهرش دوچار نشه از طرف مادر شوهرش، خواهر شوهرش، افراد خانواده اونها تحت فشار قرار میگیره که شرعاً این هم از نکاح‌هایی هست که حرام واقع شده، بعضی میگن فاسده، بعضی میگن باطله، ولی شرعاً ممنوع شده و جایز نیست. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضورتون بسیار متشکرم جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.